اون رای پولکی برای اقلیت مردم است، برای مردم عادی پول است. این اساس نمونه شما. همین گپ در سر اون میرود که شما یک مقایسه عادی ببینید. همسایه حتی نمیاد خونه ما رو آباد کنند. یا فرض کنیم ما نمیریم خونه همسایه رو آباد کنیم. امروز فرصتی هست، حالتی هست که ما باید آباد کنیم. از اون شکایت هایی که از اونجا از منبرها پس پرده ها و پس ماسک جوگه شده، آخه چی درد دارید؟ چرا در تاجیکستان میلیون ها نفر 9 میلیون نان خوردن یافته، 1 میلیون شما نیافتید؟ چرا؟ این نشانه به اون است که ندارد توانایی قدرتی که اینجا ایستاده کار کنه. این یک مسئله. و چیز دیگری که میگم، شما یک مثال عادی منطقاً مقایسه کنید، یک تحلیل کرده برید که مثلا همین 30 سالی که تاجیکستان استقلالیت به دست آورد، ما در همین 30 سال شما خود تاجیکستان رو مقایسه میکنید با اروپا، تاجیکستان رو مقایسه میکنید با امریکا، تاجیکستان رو مقایسه میکنید با دولت‌هایی که اونها بیش از 170 سال استقلالیت دارند. در همین 30 سال دولت پساشوروی را یک بار مقایسه کنید که اونها چیکار کردن. اونها در جای بسر میبرند، در جای دولت‌رانی دارند که خواهش میکنم من جمله میگم که از حوال میگذه صبر کن. اینها در جای دولت ساختن، دولت داری دارند که اینا ساخته بودند. بر اروپا در گرمن من صدات هم میگم گپ نمیره، صبر کن. خودت از همین سوال بیرون نمیگیره زیازیر. صدات هم میگیرم از 1 دقیقه. خودت از همین سوال بیرون ببینید برادر، همین سوال جواب میده، ان شاء الله با میریم درس دوام میدیم. خودت تا آخر صحبت تا سر صحبت کن، من خودت نمیکنم. اما خودت در جا سوال دادی برای من که اروپا چند سال پیش است. خب خیر است، بگذار اروپا پیش است. برادر جون یک لحظه خواهش میکنم. نه رحمانوف من پسی ماسک پسی پرده گپ نمیزنم، فقط هم تو شهروندی که یک لحظه من فکر میگم من رعایت کرده فکر شما را گوش میکنم. من به ماسکم، من سوالات جواب میتونم. برنامه رحمانوف که 4 تا برای مردم پیشنهاد کرد، زمانی راهبر شد از سال 2000 گفت که من 4 برنامه خطی تاجیکستان در جامعه بلند میکنم. خب آیا همه 4 برنامهش واقعا یعنی هم برنامه رو توانست پیاده کرده یا که نه؟ یکم چی بود؟ گوش کنین برادر، یکم برنامه یکمش رحمانوف چی بود که شما میگین تاجیکستان با کشورهای اروپایی قیاس نکنید؟ خود نه خیر قیاس نمیکنیم. رحمانوف 4 تا برنامه داشت. آیا یکم برنامه‌اش چی بود؟ آخه برادر دولت سازی چیزی نیست که در 1 هفته دولت بسازی، چیزی نیست که در 10 سال دولت بسازی. شما منطقاً اندیشه کنید. 30 سال شده است. من نمیدونی، من میدونم که تجربه نداری، اما رحمانوف گوش نمیکنی اصلا. برنامه یکمش کشور از بنگاه کمونیکاسیونی بیرون کردن. آیا کرد؟ یعنی کمونیکاسیون چی؟ یعنی چی در نظر تو چی میتونه؟ ماهتاب سارا چی؟ همه در پیش هم کامیرا بشه. حتی برادر تو آداب گوش کردن نداری، صبر تحمل نداره که گوش کنی یک لحظه که ما چی میگیم. تاجیکستان آیا رحمانوف از بنگاه کمونیکاسیونی بیرون کرد؟ چی بنگاه کمونیکاسیونی چی؟ تلفن، کامپیوتر، آب، نان چی از در نظر هم بذاریم موضوع چی میفهمید؟ شما طرفداری از رحمانوف دارین. آیا برنامه رحمانوف گوش کردی یگان بار که همین گپ صدها بار میگه؟ یعنی چی معنی داره همون کلمه چی معنی داره؟ بیا من این خاموش منطق کلمه رو شما امروز از مشکل از کمبودی سخن میکنید برادر. یاد بگیرید. من با شما هرچند که شما مخالفت می‌ورزید، من با شما برادر رو کردم مراجعت میکنم. گوش کنید. من لیاز ندارم. خواهش میکنم که آداب رعایت کنید. آداب هستن. سوال شما همین قبلیت که با خداوند سوگند شما تنقید پذیر نیستین. تنقید میکنین نمیگین که به ما چی میگیم. ولی تو سوال جواب ته اینا من صبر میکنم. سوالی من جواب ته. یکمین برنامه رحمانوف تاجیکستان از بنگاه کمونیکاسیونی بیرون کردن یعنی چی؟ این بنگاه کمونیکاسیونی است. شما صبر کنید که همگی 5 سال دیگه صبر کنید. 5 سال دیگه شما یک بار مقایسه کنید ازبکستان همسایه 1 کیلومتر راه نساخت از 30 سال، چون که وای ساختگی بود. یک بنا نساخت. وای در فضای ساخته دولت آباد وای دولت رونده است. ما از صفر باز کردیم. برو آمد یا کی نه چی معنی داره همین کلمه را بگو. از
ولی گوش کنید از بنبست کمونیکاسیونی دولت را برآورده شدگی است به غیر از راه‌های محلی که در کشور ساخته شدند از راه‌های اساسی که اهمیت گلوبالی دارد اهمیت بین المللی دارد تاجیکستان به همه سمت‌ها راه شدگی است. یک نفر وقتی از داخل دوشنبه میشوه یک نفر پول نداره میتونه دوشنبه شهر شما دوشنبه خود شما ده میتونه برای چی نمیتوند برای چی نمیتوند رای پولکی برای کیو اون رای پولکی برای اقلیت مردم است برای مردم عادی پول است اینا اساس نباید شما اگر 100% پیاده شده است از این مسئله بیرون شده است چرا در مقابل رای پولکی یک رای به پول باید باشه رهبر دولت از گوش کنید برادر بیروز رهبر دولت از منبر میگه که ما هنوز هم مشکلات داریم نگفته است ما پر کردیم ما مشکلات داریم یک جای حل میکنیم خوب در 30 سال یک راهی را نساخته است نبرومده در 5 سال میسازه در 30 سالی رهبریش نساخته میگه 5 سال دیگه برای رحمانوف امکانیت بده پیر میشه عقل فهمیش دولت سازی چیزی است که در 30 سال دولت پراب سازی باید کنیش نه مثلا شما منطقه امریکا 170 سال استقلالیت دارد 170 سال برای که در کشورهای صاحب استقلال در کشورهایی که عدالت یک پرزیدنت 5 سال حکمرانی میکنه در 5 سال سیاست کشور را عوض میکنه در 5 سال دولتداری را عوض میکنه در سنگاپور 30 سال ایمو پیشه 30 سال پیش از ما صاحب استقلال شدگی است آیا میتونید قیاس بکنید تاجیکستان با سنگاپور بهترین معاش دنیا در سنگاپور است بهترین شناسنامه دنیا در دنیا شناسنامه در سنگاپور است میفهمی چی سبب شده است در همینجا 30 سال پیش از ما صاحب استقلال شد 30 سال پیش شما از کدام بامی بلند گپ میزنید یک بار دنیا را ببینین جهان از تاجیکستان بیرون بره یک بار بیاین در کشورهایی که مردم زندگی میکنه ببینین رئیس جمهوری ترکیه چند سال شد پرزیدنت است اردوغان چند سال شد در سر راهبری پرزیدنت نمیرود گپ در سر عمر دولت میرود که اونها بیش از 100 سال استقلالیت دارند ترکیه در سطح دنیا ماشین زمانوی ساخته است ترکیه تمام تجهیزاتش بازار دنیا در فرا گرفته است ما چی داریم 4 غولینگی پشه زدگی هر روز تعریفش میکنین چی داریم بغیر از غولینگ یک بار سوال نمیتید وقت که ما چند سال استقلالیت دارند چند سال چی فضای استقلال در کشورشون یک بار سوال نمیتید وقت من میگم که رئیس جمهور را قیاس بکن رحمانوف آمد سال 97 جنگ خلاص شد ای 97 تا امروز چند سال میشوه در همین سال یک راه نساخته رحمانوف میخواست تاجیکستان با ازبکستان با ترکمنستان با قرقیزستان با دیگر کشورها راه آهن بسازه آیا ساخت خدا را شکر که اسلام کریموف مرد اما رئیس جمهوری نو آمد گفت که ما همین راه ها را باز میکنیم وگرنه ما هم راه آهنی درست هم نداشتیم